بگردی خاروزار شهلا جان چه صدایی کردی و از من ندیدی لک خطا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا درود، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. خیلی خوش برگشتید به چنل خودتون عزیزان. سینا هستم. پریسا هستم. برگشتیم با یک موزیک بسیار زیبا. قراره بریم که آهنگ بسیار داغ بشنویم، جدید لذت ببریم، دورم گپ بزنیم. آهنگ بی وفا. دیگه دوستم نداری؟ این قدیما خیلی مود بود بچه‌ها. از بانو شهلا حفیظ‌الله می‌خوایم بشنویم بی وفایی. حاضرید؟ لایک ویدیو تم غمگین باشه و قراره یک کمی از این دیگه بی وفایی غمگین میتونه باشه دیگه. کدوم بی نه، وفایی ممکنه شاد بعد و از رقص یک و بی شاد. وفایی یک با وفای جدید بیاد که همه چی قشنگ میشه. خلاصه حاضرید لایک ویدیو رو بزنید، چنل رو سابسکرایب کنید، ما رو به دوستاتون معرفی کنید. چرا باید توی کویر یک دسته گل رز به این زیبایی خواستم به باشه؟ این نکته بسیار مهم اشاره کنم که تو بیابونم گل پیدا کرده وسط کی؟ شهر یه شاخه کوش. گل. اون بی وفا بود رفت. آدم بخواد کاری کنه. خطا کردم خطای نوجوانی دل خود چه سپردم ناگهانی دل خود چه سپردم ناگهانی تو که به رحم من رحم نکردی تو که به رحم من رحم نکردی میانی غصه هم تنهم بیماندی. صداش خیلی قشنگه. واقعا صدای خوبی داره. خیلی صداش خیلی اولش خوب میخونه. احساس کردم خیلی این یه دستگاه مثلا گذاشتن روی صدا و تنظیم خاص و اینا، ولی نه صدا و تحریر گرچه صدا داره توی و موسیقی‌های جدید میدونیم که خیلی روی تنظیم میشه صدا، ولی نه دیگه باید یه ماهیتی داشته باشه صدا. علاوه بر اون خب هنرمنده که حالا بخواد مارکت رو دریابه و بگیره، در واقع کسب کنه مارکت رو، باید جذابیت چهره و اکت بدن و اکت چهره و اینا هم داشته باشه. چرا رو چرا دوبار گفتی؟ میگم یعنی داشته باشه. حالا گل رز آورده ولی بی‌وفاییه. ببین من یعنی تو میگی دوست یعنی داری من من تو کویر برات گل رز بیارم ولی آخرش بی‌وفا باشم، عشق نوجوانی باشم، اگر الان چیز بود خطا با باشم. وفا بود جای این دسته گل خود شخص نشسته آفرین. بود. پس انقدر چشمت به اون چیزهای کالاهای دنیوی نباشه، دل رو باید چقدر دید. توجیه میکنن این آقایون. Later that same evening. میانی غصه هم تنهم بیماندی همینا میخواستی؟ میانی غصه هم تنهم بیماندی تنهام گذاشتی میان قصه ها. به وفایی کردی و از من ندیدی لک خطا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا به وفایی کردی و از من ندیدی لک خطا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا دیگه نیا. ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا. ملودی داره. ملودیش و آهنگش ترکیه نه ترکیه آذربایجان یا ازبکستان نیست، دقیقاً فتوکپی آهنگای ترکیه، سازهایی که استفاده شده و تنظیمش
عاشقان را صبر باشد خود که رفتی اختیار اولین حرفی که گفتی لحظه ها بر یاد دار در دلم تیر جفای خود ندانم در کجا آخرین حرفم همین است آب گردی خاروزار در دلم تیر جفای خود ندانم در کجا آخرین حرفم همین است آب گردی خاروزار چه آه و نفرینی بود تایش آخرین حرفم همین است آب گردی خاروزار شهلا جان چه به وفایی صدایی. کردی و از من ندیدی لکتا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا به وفایی کردی و از من ندیدی لکتا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا ناسزایی کردی و رفتی بیرو دیگر نیا خیلی قشنگ خیلی خوبم اجراش کرد خیلی قشنگ یعنی غمه شعر رو تو صداش می آورد آره. ولی توی آهنگای تاجیکی همیشه آه و نفرین سنگین آخرش زیاد میشنویم آهنگای تکرار. لئو هم که رپه ولی همیشه داره دیگه انشالله آره. خارشی ذلیل شی ولی- که من ببینم اون لحظه رو. یکی این دسته گله خیلی عجیب و غریب بود توی کویر و مدل ماشینه آره خیلی شاستیش پایین نبود آره برای اونجا کویر اذیت میشه ها. ولی خوب بود یعنی خیلی کلیپش هم قشنگ بود آره. نمیتونست اون حس شعر رو بهت منتقل کنه حالا میخواسته از طریق کویر و خشکی و اینا بهت نشون بده اینو ولی کلا صدای قشنگی داشت نمیشناختیمشون هم آشنا زیبا شدیم بودن هم صدای قشنگی هم چهره‌شون. داشتن، هم چهرهشون نه و دوبار هم چهرهشون آفرین و هم چهرهش شد 3 بار. خیلی قشنگ بود و لذت بردیم دمتون گرم از این پیشنهاد عالی اگر لذت بردید حتما لایک ویدیو رو بزنید و دمتون گرم که تا اینجا با ما همراه به بودید امید دیدارتون خیلی زود برمیگردیم خدا نگهبان.